لینا ماما شیطونی نکن عزیزم. محمد یه زنگ بزن. چشه؟ هم ببینم بهم خبر ببینش ببین چه. یه هفته طول کشته آزاد منتظرم بهمونه بزنی سر منتظرم ایدی بیابد من تا ایدی آزاد نبون بیارم بتم گم من گم خود رضایت نه فقط باید دادگاه خوش آزادش کنه با خود رفتی ناره من میری آسان تا آزاد بود اگه یا با تیپا اومد سر بیو پا آزاد که خرید این راست aynen. Efekti var şimdi. Bana da. جلو پلاس جمع که زیتر برم اون میمون دارم میمون دعوت کردم قرار نیست که تو سربار نبوی هر بار دوستاییم مشاهده دارم مشاهده دارم نه مشاهده دارم مهم غذا سفارش دادم غذا میکنم کارمتون ای بام به این مونه بذار بدن نه چه حرف نقط زنی گفتم خدا ایدی آزاد نبون میارم آده؟ هوا خود ایدی آخه بازم شد sen متوجه میوی دلو میخوام میمونه نه متوجه شاید گوش میدم باید بپزه نه باید نپخته اینا پخته آفرین اینا بعدش بخواه ماما قربونت بشم چی بخواد بیاد؟ بیترگش من بابا ماما کجا بود؟ زایده گفت میخوام میام به نوارده کجایه؟ کجایه؟ بابا محمد نمیدونم ولی گفته میخواد بیاد لنا رو بگیرم لنا دلت داره ایدی هم تنگ شده اما ایدی آره بریم بیاریمش با من نگی شده دارم ما دارم گم باش خاله ایده کوره بچه دلیس ایدی هم تنگ بود هرچی بود باید زندگی که زیش تنگ بود لطفاً اسم ایدی نجوره بچه من نگم گفت بچه من خوش بوده بوی ماکینه یا هم نه آره یه طلاق میگیره میدم بیا بابو دو برام بیا نیاز نیست تا حیانه و مو اگه یه بابو بیاش کسی چی میکرده یه ایدی و تو رفت کناره تم اگه زن بدی
میرش میگیرد یا مثل زن نیسته خون خواست خالیش آره میره زن نیستی زن بگی کار نیسته زنیستان پس اونم اجنه متاسفم سید واقعا اجنه یعنی طلاق نمیرسه با میرش خواب به او به چشم بیاد یه دلیل خوبی بود که مواسم بیرون اتفاقا این بهترین دلیلی بود که مواسم ربطی بیرون بد ناره اصلا ربطی از ناره یه جای ربطش بیرون نه بابا خوشه عوض بستنی کیا؟ بدون بستنی خواه و برم هم یه خوب بستنی دوستونم هم یه خیارشور و باشه عشقم باش میای با هم بریم؟ آره؟ منم میبرم حواست کنم از آهستان بگم بای دستان؟ او دست شکسته؟ دست شب نیستان پدر دست شرط نبود من خیلی درش بیم من خیلی چشم خوبه اون بسا برم راحت شد اون بسا برم زحمت تابتا ماما هیچ وقت زحمت تابتا ماما شیرانا اونجا افتا پایی بعد من گفتم من باهاش بازی کرده بودی؟ اشتباهی؟ بودی من گفتم بودی نیست من بعد من پای زخ شد بهش گفتی طوری نیست بعد گریه کرد پای زخ شد؟ آره خب بعدم مثل الناس مثل الاس یا ندا؟ مثل ندا شد پاش من مثل ندا شد و مزد زیرش عشقم بیا اینجا ماما بیا بیا اینجا سوار شو اینجا کجا ماما کارسار بخش ماشین تو هم غلاف کردی نه طوری نیست میگم لیلا نخشنه به چه هونه طوری نیسته؟ اونه خب هیچیش مال من نیست من این صابونه دیچه گچه؟ اون طرف صابون عیدیه یعنی ما مهمون یه روز دو روزم او به سیلن همش هستی لنا فروخته بیام و صابونه آخه یاد میشه اون موقع فراختش هر کار خواب کنم عیدی گیر بسته نه اندم آبی نمیام که بخوام خونه نمیتونم باید بگردم دنبال یه خونه کچولو نقلی بچونم تو پیل نوری باید کو پیل باید چه پیل یا مجبورم برم تا بابا اینه زندگی کنم تا یا خود کار کنم پیل بیام به دستم باید کارش کنیم یا بخواه میتونم واقعا هم میتونم به کسی قرض بسونم چون اینقدر بدهکارم خیلی بدهکارم ماما میخوایم بریم کجا ماما خبرم یکم بستنی بگیریم بخوریم منم بستنی بخرم ماما زیانا پشتمون نیاد نیاد سر رسته شد
الان برات بستنی بردارم صبر کن. به عمو بگو بستنی بده. بیا. میخوای بادم برات بخرم؟ این چیه که میخوای برداری؟ باید دوتا برداری. چقدر خوشمزه. لینا خوری مامان؟ نه آنی نه آنی نه خیلی خوشمزه. آنی نه ماما اینا اسمشون چیه؟ بسته اینا آدم آدافم ماما جونه. یه دونه برای خودت خریدم یه دونه برای لیانا. لیانا هم گناه داره. مامانش دستش شکسته است. مامان عزیزم اونجا که رفتی با لیانا دعوا نمی‌کنی بگو خب بعدش هم وسیله که براش خریده بهش میدی باشه. آفرین دختر قشنگه. لیانا تو اتاق داره فیلم نگاه میکنه. برو تو اتاق. چی برات خریدی؟ بهش گفتی من برای رو؟ شعور داره دونی خواهد مثل که رنگ مقاطع را باید که خواستی بیان دوباره من شعور داره وقتی ممنونم. اتفاقا خیلی خوبی که با خود خدا رو شکر کنم. چه با اون دوست هم نسبت ما گوشی ما رو زنگ بزنم. خدا رو شکر. چرنگه؟ این چرنگه؟ لیلا ما حالا محمد یا امیه اگه به داخل تو درم بایده چی با؟ میخوام بینه ببینم چی بود؟ ها؟ ببینم چی بود؟ همین کشه آه هو همین اما نیست نمیمه باش. اون اسم نیمه به نظر من که نیست نیمه اومد. اون اسم نیمه دیچ بهتون که کن ولی نصف اسم نیمه. کن که به دوران خاصی می‌نویسیمش اون نیست نیمه نبود بفرست راحت ما عینه زم خوردش نکنم. هلایا بزن خودش هلایا بینا باید تره خودش و بینا باید ایدی نگاه محمد نقایست کنم. اگه نصف نیمه نی پچنه. باش
فارسی هم yazıyor. Erkekle patakli. همه ها چطوری؟ البته نامیه. عممی انگار چند تا بیم تو خب از این کار من ازایی او ها عمل سال نه ایدی هم خود خب بهتری بینی بله که دستش رو بغلش شما نه تو بهتره دونی ولی ما اصلا من اصلا قبول نمیسی؟ خیلی زنی شدنی دست رو بغلش تمام محمد عمر برم خودم قایم کن. اصوص بید چه مثلا؟ اخیلی چه بکنیم که من نباید ببینم؟ یه میلاد یه حرف بزنی خب هیچ چندگاه میلاد یه حرف نزن شور داشته بود شخصیت داشته بود ترسام بزنی لک کنه بویت میرسم اما چه حسن میره شعور داری شخصیت داری کله میرفت تلاقت نمایی متاسفم باش متاسف ما هم میریم تیتون ناسا میریم خنچ کنیم بعد سی تنه دارم چه بدی دارم مثلا؟ حالا میبینی وقتی بیاد پرس وقت سفن خروز جنگی بپرم امو؟ نه میبینی اتاو جای اوه چه حجازایی هم که قطعا خشه چون نه بابا آمده کیه؟ بابا آمده نه بیا به اینجا اشکان بتا بریم سکا دوباره بگیش کنه ایدی نیگوی ایگو مال خونه بابا تنگ شده تو هم بزای جبه الان میاد الان وایستا تا بیا نه مردم بابا محمده دوستش داری؟ این به نازه دیگه میخواد بیاد بالا پیش دخترش گفته دلم برای لنا تنگ شده میخوام بیام میشه نه نمیدونه خونش سلام بابای سپری اینا باباش اومده به قوله خوبی؟ سلامتی خوبی چی خواهی توضیح دام سی چی خواهی بیرون توضیح دام بیا ماما چی خواهی دیگه چی مثلا کافی بیرون بیرون برو بیرون چی خواهی درامان گفت برم اتاق چی خواهی؟ سی توضیح دام نه توضیح دام برو بیرون برو بیرون برو بیرون نواسی بیرون خیلی حرف میزنی برو بیرون چه حرف بزنی برو بیرون چی خواهی مثلا تو خیلی زمون داره اومد آخر میگه برو سرا بعد با وای جو دستش بکشه کنه یعنی حیای دستش کنه هم میکنی خدا لعنتت کنه چی تو خواهی چقدر جوش کنیزی چی خواهی من زندان نبیست تو میرون توضیح دام صفت تو به لارم توضیح ده بعد یه سر چته؟ وحشیه گو تنبیه محمد بشین تن خوابی مثل قبلت نیدی آدم توضیح بده تو خوبی این هم برای اصلا تو باز رنشته داخلی نه خود حتما یه دلیلی داشت چه بگی؟ خرابشی چه بگی؟ بگو من چه بگی؟ لیلا برو برای اجلو توبه اصلا ما خیلی بکنیم وحشینو بام به خاطر که حق طلاق و عیدی بسنم کشاندم به پارک هرچی بهش گم رزادیام مثل کره چسبی بم اصلا بینام دیگه در مجبور بیام یه دقیقه زامنه شکمش یه هم گوری وسط بزید ایرون دستش دوز ترکم سوارش بیا ایرو چی خواهی رو؟ خب دلیل داره اندره شکایت میکه درامان گفت حق طلاق و عیدی بسونه بده ماما که هم این سعی داشتم تا اون برم کار طلاق من انجام میام یه هم شکایت منو نکره که دستش شکستن دلیل داشتم ولی که فرامش ندام میرو اگه خودم خوشم قیافه نستش نیا قرار نیامدین دیدرمون میتونه جنگ کنیم تقصیر خطه فقط سم زدی هر چی گفتیم هر چی گفتم میگوی نت فلانی و امانی الان این هم بلا سر تورده یه تا کلمه حرف بزنید شو فقط سم زون داشتی تو الان قانون رو بیا هر ولی که زیان نکن یادت رفت رفتار تو
کاری که سر ما آوردی به دست خون نبی به دست خون نبی شاید و دست خوش نبود قرار نیست که چون یه بلاکو بکنم که بگم ها محمد اوکی و بی عالی و بیای یادت رد چطوری با نقشه دوباره بمیسه یادت رد چطوری اونه نمه چنگم در آوردی 2 سال آزگارم فکرم تو مردی سر قبری گیر رسن که مرده منش نبی ایچی یادت نره بس ساعت سیمو بلند کن هم در حق ما خوی آنچنانی نکردی واقعا حق داری من زندگی خراب شدم آوارت شدم بدبخت شدم زندگی خیلی خراب شدم واقعا موازه همه چیز من نابود شد من خدا رو شکر کردی باید گفتی یه بهتر به پیدا کنی هم ایان خو نامید بطر بیان است الان خیلی چه کنی؟ اطلاع بسونیش؟ حالی اطلاع بسون نظرم اطلاع تا بسونی خیلی بهتره تو خود کاری کنی زندگی دوری این دست بزیر خط نیاز به کسی هم نداری اطلاع تا بسون راحت زندگی تا کن اگر کمه چیزی هم خود زیر خده هست من زندگی پر گرفتاری بود امیدوارم که بتونم زندگی ترا بهتر کنم بتونم بعد کمش کنم اگر او گذشته بین که با می داشته داره جبران کنسید من همی کادم بسیار بسید که حداقل چنی از اشتباهات من دست در نکن چند خوشی بده خودت سه جایی جا برداشت نخیدیم خوشحالم دوستش دارم این لیلا هم نهی واسه حالا با خدا میخوام منتظرم که عیدی به زندان آزاد رو یه گوشگان کنه روزم سرندم اینطوری که خوشم بیادش که هی قیافه نفسش جلوتی هم بود یا کنش بیرون یا هم حواستش بود باشه اینه که من زندگی ترا خراب شدن بدترش میکنم تا به تجربه چی بکنم براسته برم دست در نکنم باشه حواسم بسه الان هم بدیه برم دیگه مزاحم نشینی؟ دست در نکنم لینا بابام خواهد بره لینا یا کاری چیزی با من داشتی زنگ بزنم لینا بودو بیا بابام خواهد لینا کار بره بری لینا بالاخره خبرم نشته شاید کنم حرف نزد لینا آمیرونم نیایم یه گوش بده بیایم شلم اگه هیدی بفهم اومدی رو از بابا خداحافظی کن از بابا خداحافظی کن کانادایی لینا برو به سلام خداحافظ خداحافظ یه زنجیری که داخل اتاقن نه بیام تازه همی کراوه اگه فضولی؟ نه فضولی؟ یه کارلی کنی آدم فشارش یا از باید که کادو بیاره زور میام چه کاره که مثل کادو بیاره بابا بچنه بابا بچشه اوه تا دوش نبیش که خواستی شی کنی الان ده هستش چه بار خوبه حداقل ایمان این بابای بچه تو یاد کنم کادو هم فشاره به نظرم ایدی تلفنی نظرش عوضه ایدی فکر کنی سیم مهمه؟ ایدی نه جرز دیوار بره سیم مهم نیست ولی سیدی مهم سیدی مهم سیدی مهمه کی ایرایی کی ایران سیدی مهم ما باش ولی ایدی یا درست کنه تو خیلی زوم داری جدیدن انگار تو خود فکر کردی مثلا ایدی آزاده بود یعنی رو زندگی کنی؟ شاید هم من نه اون دستم تر نشکنم بهتر بیشتر یاد فضولی نه؟ شاید هم معلوم خب کی خیلی نه وقتی که بسیم کن سر رو میکنی فقط منتظرم سگ آزاده بود که بیمش کنیم شاید بی هم سگ و قاطع اومه همی رو اومه با هم زندگی کنیم ایگو از خود اینگان جواب اردان خاموش وقتی هیچی حالی نیو بهتر ما حرف نزن حرف نزن سلمه کندی میکنی خود دقیقه دوباره شروع کنیم اگر فاطمه هم داشت الان بوسه به خاطر او تعهدی بیکته و چیلدا
فقط قرار بی تا موقعی که عیدی آزاده بو ایره بستی هر لحظه که عیدی آزاده بی باید تشریف بایی بیرون چی بوچه؟ مثلا نخورده. اون اولی که من تا الان تیره فیلم میگیریم همش به تیکم فیلم نگیریم دخالت نکن اصلا بتا چه؟ اخه فیلم بگیریم فیلم میگیریم اگه از همون روز هم اگه همون روز که فیلم میگیرفتی این اصلا نیترس نیمانه بگیرن حواست بود باید خدا رو شکر من فیلم گرفتم ترس نشانه نقشتون رو برملا همون کنم روز گوشیتون از این کافه رو میسن باید یه گوشی نمارد هم فیلم نگیرفتی حواست بود باید دشمن نموگم ای باید دشمن نموگم مثل دونام شوید کنم حقیقت هیچ وقت پنهان نیمونه آخرش آشکاری بود تا چه ترسی مخفی بریم تو دخالت نکن شاید خواهم اصلا زورش بیارم ما هر شاید جای اصلا صبح زم را بونم ما هر جای بدونم یه چیزی به ضرر فاطمه باورش بکن خاطب بود یا هر کسی دیگه خیلی خوبه یکی بله از این هم سراغ نرسون چه بهای خاموشی چقدر قشنگ خیلی خوبه تو هم چند روز دیگه باید تشریف بری بیرون خیلی چند روز خیلی دوتا خیلی بشوره خب از اونی خواستم هرش بگم کار بکنه اساس کسی ظرف نیشوری میتونم باید دست میتونم ظرف کنم با اون دست خودت یه دستی را اوچشیشون که ظرف نه کمی کاری کنم پیش چایی درست کنم زعفران نجسی و با دست میرشون اوه شو غذا خیلی نجات نمیه خیلی پر انگینی با میتونی سالی کرد خیلی پر روی فاطمه یو خیلی پر بود نظام باید به مرزی که عیدی آزاده بود یه ساعت انما بدیش با بود نه تعادش کنش سهرا بود. اگر واسه دیسته بیانو برو چقدر پر رویه خیلی پر رو بیش روزمون دراست خواهی بری کجا؟ مدرسه؟ خواهی درس بخونی؟ خواهی درس بخونی چی کارشی؟ دکتر شی؟ مریضا رو درمون کنی؟ مریضم آفرین اینجاست نوهم بعد تو اولویت قرار بده این مریضم لینا بانو حتما خواستی دکتر بشی روانشناس شو مامانی تو درمون کن روانشناس نشو روانپزشک شو آخه من کار این شناسی گذاشت با روانپزشکی معالجش کن او بهتر حواسی داشته درمون علی سلام Alsaya. خوبی سلامتی؟ ممنون تشکر کدومی؟ بالا امروز ننی رسام میام صبح خواستم یه سر بزنم با تو یه موضوع خیلی مهمیه بله بله یه چیزایی یه سری با شما متوجه بود بله نه یه چند روز هر چون موندم دفترتون رو نبین گوشتون هم جواب نده فقط بیم و بالا زنده میقدر بالا پایین هستن شما یه شماره بینم اون تا درجه زنگتون زام بگیره چون واقعا نیاز دارم اتون بله خب متوجه چیگین ولی بعضی روزا یه اتفاق حسی میفته که اگر ها بله حالا من کی میام خدمتتون صبح آقا پشت تلفن میتونم بهتون بگم باید حتما حضوری بهتون بگم که میتونیم درست راهنمایی کنیم بله باشه آرمان شما خدا نگهدار باز با که قرار نمید ایوان فضول بردن زیر زمین خیلی انگار مقدار زیادی هم زنده ایستن با اون بطر چوبی یه بار تکرارش انگار مقدار زیادی هم زنده ایستن نه بعدش ایدی نه بعدش بطر رفت نارده خاله میکن اوی و ما بطر یعنی تو داری به میره خودم خیالت کنی؟ شاید بطر چه؟ اصلا شاید همه حرفن مون طوری هم چی تنه بچزونه خب بگی چی؟ چه زندنیه تو به عید خیانت کنی موی چیزی هم؟ مو ایدی خیانت میکنه حرفن درو نیکنی چه
بارا سپرت کن زندگی هم زندگی کنم میگه سمان داخلش